سلام میگم به همه دوستان و همراهان عزیز و قدیمی چنل نظم و خوش آمد و خیر مقدم میگم به دوستانی که جدیداً به جمع ما اضافه شدن. ازتون ممنونم که با من و کانال خودتون همراه هستید. امیدوارم ایام به کامتون باشه و این رو بدونید حس رضایت رو قرار نیست حاضر و آماده به دستتون بدن. باید پاشید و برای اینکه این حس رضایت رو در خودتون ایجاد بکنید به دنبال هدفهاتون برید و کارهایی که این حس رو در شما تقویت میکنه انجام بدید. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، احساسی، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من مثل همیشه غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگه نیتاتون رو انجام دادین با هم میریم ببینیم حضرت حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنن. گفتم ای سلطان خوبان رحم کن بر این غریب. گفت در دنبال دل ره گم کند مسکین غریب. گفتمش مگذر زمانی، گفت معذورم بدار. خانه پروردی چه تاب آرد غم چندین غریب. خفته بر سنجاب شاهی نازنینی را چه غم. گر ز خار و خاره سازد بستر و بالین غریب. ای که در زنجیر زلفت جای چندین آشناست. خوش فتادان خال مشکین بر رخ رنگین غریب. می نماید عکس می در رنگ روی مهوشت. همچو برگ ارغوان بر صفحه نسرین غریب. بس غریب افتاده است آن مور خط گرد رخت. گرچه نبود در نگارستان خط مشکین غریب. گفتم ای شام غریبان طره شبرنگ تو. در سحرگاهان حذر کن چون بنالد این غریب. گفت حافظ آشنایان در مقام حیرتند. دور نبود گر نشیند خسته و مسکین غریب. خب دوستان، در این غزل حافظ میگه ای زیبا رو که به همه خوبان سلطنت داری. به من غریب رحم کن که در راه دل حیران شدم. حافظ از معشوق انتظار توجه داره و خودش رو غریب میدونه که به سختی روزگارش رو میگذرونه. معشوق در ناز و نعمت هست و از غم اون آگاهی نداره. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه احساسات شدید و پیروی از این احساسات باعث شده که مسیر زندگیتون از تعادل خارج بشه و حس سردرگمی داشته باشید. سعی کنید همیشه احساساتتون رو با عقل و دوراندیشی همراه بکنید و تصمیمات خودتون رو فقط از روی احساسات نگیرید. اعتدال رو در کارهاتون همیشه مورد توجه قرار بدید. شما گاهی انقدر سختگیر میشید که هم برای خودتون هم برای اطرافیانتون مشکل آفرینی میکنید و گاهی وقتها انقدر همه چیز رو راحت میگیرید که موقعیت ها رو از دست میدید. از این جهت هست که حافظ بهتون توصیه میکنه که در زندگیتون تعادل داشته باشید. حافظ میگه به تازگی وارد یک محیطی شدید. حالا این محیط میتونه محیط کاری باشه، میتونه مهاجرت باشه. وارد یک مرحله جدیدی از زندگیتون شدید که یک حس غریبی و یک حس بیگانه با اون دارید و با اطرافیانتون توی اون شرایط آشنا نیستید و حس میکنید اونها با سردی با شما رفتار میکنن، بهتون محبت نمیکنن. اما بدونید که اونها در این مورد قصد و غرضی ندارن و ذاتاً افراد سرد مزاجی هستن. بهتر فکر و خیال نکنید و خودتون رو به خاطر این شرایط ناراحت نکنید. رفته رفته با محیط خو میگیرید، به اون شرایط عادت میکنید. از اون جایی که اکثرا سعی می‌کردید یک زندگی آروم داشته باشید،
طاقت و تحمل سختی ها رو ندارید. اما بدونید که اگر میخواید به مقصدتون برسید باید رنج و سختی زیادی رو هم تحمل بکنید. در مورد نیتی که دارید، در مورد کارتون و هدفتون، افراد زیادی مثل شما در این راه قدم گذاشتن، اما موفقیت با کسانی همراه هست که صبور هستن. حافظ بهتون توصیه میکنه که بیش از اندازه فکر و ذهنتون رو درگیر این موضوع نکنید که اختیار زندگیتون رو از دست بدید. به هر چیزی به اندازه فکر بکنید و اعتدال داشته باشید، وگرنه بیش از اون فکر کردن و اهمیت دادن به هر موضوعی باعث رنج و عذاب میشه. حافظ میگه همه میدونن که شما قلبی پاک، مهربون، با صفا و صمیمی دارید. فرد بی‌غل و غشی هستید، اما زبانی نیشدار دارید و گاهی وقتها در کلامتون حالت عصبانی دارید. بهتره با این قلب پاک و مهربونی که دارید یک مقداری این مهربانی رو در کلامتون هم منعکس بکنید و با اطرافیانتون با عطوفت و لطف بیشتری صحبت بکنید. دوستان، اگر برای خرید و فروش نیت داشتید بهتر فعلا برای هر دو مورد دست نگه دارید. و در مورد دوستانی که نیت ازدواج داشتن باید بگم ازدواج زمان مناسبی داره و براتون اتفاق میفته، اما در مورد طلاق بهتر یک مقداری صبور باشید. اگر نیت احساسی داشتید، حافظ میگه ممکنه به کسی دلبسته شده باشید و نگران این باشید که رقیبتون به شما پیروز بشه و این فکر آرامش و آسایش شما رو ازتون گرفته. فکر میکنید که طرف مقابلتون از این حال شما بیخبره. حافظ بهتون توصیه میکنه که راه درست رو انتخاب بکنید تا در این راه اسیر انسانهای دیو صفت نشید و به راه خطا نیفتید. از دوران جوانیتون نهایت لذت و استفاده رو ببرید و مقصد نهاییتون رو تنها از خداوند بخواید که قطعاً در این راه بهتون کمک میکنه. در مورد نیتی که دارید، در مورد هدفتون و کاری که قرار هست انجام بدید، حافظ بهتون توصیه میکنه که تمام جوانب این راه رو بسنجید تا خدایی نکرده فریب نخورید، چون خیلی ها هستن که قصد فریب شما رو دارن. پس باید مراقب باشید و بدون فکر و اندیشه دست به عمل نزنید. به تازگی از یک خطری نجات پیدا کردید. از این جهت حافظ میگه سعی کنید یک اشتباه رو دوبار تکرار نکنید که خدایی نکرده مجدد به دردسر نیفتید، چون آدم عاقل از یک سوراخ دوبار گزیده نمیشه. اتفاقاتی در مسیر هدفتون براتون پیش اومده، در زندگیتون براتون مسائلی پیش اومده که باعث ناراحتی شما شده. حافظ میگه درسته که یک سری مسائل و اتفاقاتی براتون پیش اومدن و ممکنه ظاهر به هم ریخته‌ای داشته باشن، اتفاقات خوشایندی براتون نباشه، اما در نهایت این اتفاقات باعث میشه نیت شما با سرعت بیشتری انجام بشه، چون شما رو هوشیار میکنه و شما به فردی تبدیل میشید که فرصتها رو غنیمت میدونه و به بهترین شکل ممکن از فرصتها برای خودش استفاده میکنه. دوستان، یک موقعیتی براتون پیش میاد، در یک میهمانی، در یک جلسه یا یک موقعیتی قرار میگیرید که این مجلس، مهمانی یا جلسه یک جمع دوستانه ممکنه برای شما رقم بزنه و توی اون محفل یک موقعیت‌های جدیدی براتون پیش بیاد. درسته که محفل صمیمی و محبت آمیزی هست، اما حافظ بهتون میگه بهتر غرورتون رو زیر پا نذارید، چون در دراز مدت این به نفع شما هست. بهتره بیشتر شنونده باشید، افراد رو بشناسید، موقعیت‌ها رو بشناسید تا در شرایط حساس و ویژه بتونید از اون افراد و موقعیت‌ها برای رسیدن به اهدافتون استفاده بکنید.
و در انتها حافظ میگه افراد موفق آدم‌هایی هستند که در وجود یک آدم بد هم دنبال خوبی‌ها می‌گردن و روی همون قسمت فعالیت و کار می‌کنن. اما افراد ضعیف، افرادی که بازنده هستند، در وجود انسان‌های خوب هم دنبال بدی می‌گردن. پس از این جهت به سختی میشه با دیگران همکاری کرد، مگر اینکه سعی کنید در وجود افراد بد به دنبال خوبی هاشون باشید و اونها رو برای خودتون هدف قرار بدید که از خوبی افراد در کارهاتون، در زندگیتون، در روابطتون استفاده بکنید. از صمیم قلب سپاسگزارم که تا پایان این ویدیو با من همراه بودید. بودن شما، خوندن پیام هاتون و حضورتون در این مسیر برای من نه تنها دلگرم کننده است، بلکه یادآور اینه که هنوز هم میشه با واژه‌ها، با تأمل و با گفتگو نوری انداخت بر تاریکی های ذهن و دل. یادتون باشه هر بار که برای یادگیری، آرامش یا حتی یک لحظه مکث در میان روزمرگی هاتون وقت میذارید، در واقع دارید به خودتون احترام میذارید. این یعنی شما در مسیر رشد هستید و این بسیار ارزشمنده. اگر این ویدیو براتون مفید یا الهام بخش بود، حتما به ویدیوهای دیگه کانال هم یه نگاهی بندازید. شاید پاسخ سوالی که مدت‌ها در دلتون دارید در یکی از این ویدیوها پنهون شده باشه. با من همراه بمونید، چون این مسیر آگاهی و آرامشه و قرار هر بار عمیق‌تر این راه رو طی کنیم. تا دیدار بعدی، برکت، آگاهی و آرامش در وجودتون جاری باد.